104 سورة القریش است. 104 سورة القریش است. تلاوت و ترجمه فارسی و تفسیر معارف القرآن نے سورة القریش. یک 104 سورة القریش تلاوت سورة القریش. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. فارسی ترجمہ سورة القریش. سورة القریش مکیۃ وهي 4 آیات. سورت قریش در مکه نازل شده و دارای 4 آیت می باشد. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع به نام خدای بی حد مهربان و بی نهایت رحیم. فارسی ترجمه سورت القریش. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. بخاطر مانوسی قریش، مانوس گردانیدن آنها به سفر زمستان و تابستان. لإیلاف قریش، بخاطر مانوسی قریش. ایلافهم رحلة الشتاء والصيف، مانوس گردانیدن آنها به سفر زمستان و تابستان. فلیعبد رب هذا البیت، باید بندگی کنند پروردگار این خانه را. فلیعبدوا رب هذا البیت، باید بندگی کنند پروردگار این خانه را. الذی اطعمهم من جوع و آمنهم من خوف، آن که طعام داد به آنها در گرسنگی و امن داد به آنها در ترس. آن که طعام داد به آنها در گرسنگی و امن داد به آنها در ترس. تفسیر سورة القریش از به زبان فارسی از معارف القرآن. خلاصه تفسیر: چون که قریش خوگر شده‌اند، یعنی به سفر زمستان و تابستان عادت کرده‌اند، پس به خاطر شکر این نعمت باید مالک این خانه کعبه را عبادت کنند، آن که به آنها در گرسنگی طعام داد و از ترس آنها را در امان گذاشت. خلاصه تفسیر: چون که قریش خوگر شده‌اند، یعنی به سفر زمستان و تابستان عادت کردند، پس به خاطر شکر این نعمت باید مالک این خانه یک کعبه را عبادت کنند، آن که به آنها در گرسنگی طعام داد و از ترس آنها را در امان گذاشت. معارف و مسائل
سورة القریش، معارف و مسائل سورة القریش. همه مفسرین بر این اتفاق نظر دارند که این سوره به اعتبار معنا و مضمون وابسته به سورة فیل است. همه مفسرین بر این اتفاق نظر دارند که این سوره به اعتبار معنا و مضمون وابسته به سوره فیل است. شاید بدین خاطر در بعضی مصاحف این هر دو یک سوره قرار داده شدند و در میان آنها بسم الله نوشته نشده است، ولی زمانی که حضرت عثمان غنی رضی الله عنه همه مصاحف قرآن را جمع آوری نموده، از آنها یک نسخه آماده کرد و همه اصحاب کرام روی آن اجماع نمودند و با آن نسخه قرآن در نزد جمهور امام گفته می شود. در این نسخه دو سوره از هم جدا قرار داده شدند و در میان آنها بسم الله الرحمن الرحیم نوشته شد. لإیلاف قریش، حرف لام از نظر ترکیب نحوی متقاضی این است که با مضمون گذشته در ارتباط باشد. بنابراین در این باره اقوال متعددی وجود دارد. بنا به تعلق معنوی آن با سوره قبلی بعضی فرمودند که در اینجا جمله انا اهلکنا اصحاب الفیل محذوف است، یعنی ما اصحاب فیل را به این خاطر هلاک کردیم که قریش مکه به دو سفر زمستان و تابستان عادت داشتند و در راه مانع برای آنها پیش نیاید و در قلب همه عظمت آنان جایگزین گردد. بعضی فرمودند که جمله اعجبو در اینجا محذوف است. بعضی فرمودند که جمله اعجبو در اینجا محذوف است، یعنی از معامله قریش تعجب کنید که چگونه در زمستان و تابستان بدون خطر دارند با مسافرت می روند. و بعضی فرمودند که ارتباط آن با جمله بعدی است که در آیه می آید، یعنی فلیعبدو، مقصود این که قریش باید در نتیجه این نعمتها سپاسگزاری باشد و در عبادت او باید بپردازد. در این صورت پا در فلیعبدو به این خاطر آورده شده است که در جمله ما قبل معنای شرط وجود دارد. در هر حال در این سوره فرموده که چون قریش به دو سفر عادت داشتند، یکی در زمستان به سوی یمن و دیگری در تابستان به سوی شام، و این دو سفر مدار معاملات و تجارت آنها بودند و بنابر همین تجارت آنان ثروتمند و غنی بودند. بنابراین خداوند دشمن آنها اصحاب فیل را به سزای عبرتناک مبتلا نموده. عظمت آنها را در
قلوب مردم متمکن ساخته که آنها هر کجا بروند مردم از آنان تعظیم و تکریم بجا آورند. برتری قریش بر بقیه عربها، برتری قریش بر بقیه عربها. در این سوره به این نیز اشاره شده است که در تمام قبایل عرب قریش به پیش خداوند مقبول و محبوب است، چنان که در حدیث آمده است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود خداوند از همه فرزندان حضرت اسماعیل علی نبینا علیه السلام کنانه را و سپس از کنانه قریش و بعد از قریش بنی هاشم سپس از بنی هاشم محمد صلی الله علیه و سلم را برگزید. رواه البغوی عن واصلة بن الاسقع. در حدیث دیگر رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرموده است همه مردم در خیر و شر تابع قریش هستند. رواه مسلم عن جابر مظهری. علت برگزیدن خداوند که در حدیث اول بیان گردیده است غالبا این است که قبایل از ملکات و استعداد خاصی برخوردارند. در زمان کفر و شرک و جاهلیت هم آنها بعضی اخلاق و ملکات فوق‌العاده داشتند. استعداد قبول حق در آنها بسیار کامل بود. از اینجاست که صحابه کرام و اولیاء الله از قریش گذشته اند. مظهری. رحلة الشتاء والصيف. این امر معروف و معلوم است که مکه مکرمه در چنان جای آباد است که نه در آنجا مزرعه وجود دارد و نه باغ و میوه که اهل مکه از آنها استفاده نمایند. بنابراین حضرت خلیل الله علی نبینا علیه السلام بانی بیت الله هنگام آباد شدن مکه به بارگاه خداوند چنین دعا فرمود: این شهر را جای امن قرار ده و به اهل مکه از ثمرات رزق عطا بفرما. ارزق اهله من الثمرات، که هر نوع میوه از بیرون آورده شود. یجبا الیه ثمرات کل شیء. بنابراین مدار معیشت و زندگی اهل مکه بر این بود که آنها به خاطر تجارت و مسافرت بروند و از آنجا ضروریات خود را بیاورند. حضرت ابن عباس رضی الله عنه فرموده است اهل مکه در افلاس و مشقت بزرگی قرار داشتند تا این که پدر بزرگ
یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہاشم قریش را بر این واداشت که بروند در ممالک دیگر تجارت کنند. سرزمین شام جای سردی بود، لذا در فصل تابستان به این طرف و یمن جای گرمی بود، زمستان به آنجا سفر میکرد و با تجارت استفاده میکرد. و چون آنها به خاطر خادم بیت الله بودنشان در تمام عرب مقدس و محترم به شمار می رفتند، از هر نوع خطر سفر و راه در امان قرار گرفته بودند. روش و طریقه هاشم که سردار مسلم همه آنها بود چنین بود که هر منفعت و سودی که از این تجارت به دست می آمد آن را در میان امیر و غریب به قریش تقسیم می کرد تا جایی که مردمان نادار با ثروتمندان مساوی قرار می گرفتند. سپس خداوند بر آنها احسان بیشتری فرمود که هر سال آنها را از زحمات دو سفر چنین نجات داد که مناطق یمن متصل به مکه یعنی تباره و حج را چنان سرسبز و زرخیز در آورد که محصول آنجا در اثر مزید بر ضرورت حمل شده در جده جهت فروش آورده می شد و بدین شکل همه انواع نیازها در جده برآورده می شدند. اهل مکه بجای اینکه به آن سفر طولانی بروند در این سفر 2 منزل را به جده سفر کرده همه نیازهای خود را از آنجا تهیه می کردند. خداوند متعال در این آیه احسان و انعام خود بر اهل مکه را ذکر فرموده. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ پس از ذکر انعامات جهت ادای شکر آنها ضمن خطاب ویژه با قریش هدایت گردید که عبادت مالک این خانه را بجا آورید. در اینجا از جمع صفات خداوند صفت رب البیت به صورت ویژه از این جهت بیان گردید که همین خانه کعبه سرچشمه همه فضائل و برکات الذي اطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. در اینجا تمام آن نعمتهای بزرگ دنیا که برای خوش عیش بودن انسان لازمی هستند را برای قریش مکه جمع‌آوری فرمود. اطعمهم من جوع شامل همه لوازم خورد و نوش است و آمنهم من خوف شامل مسئولیت از دشمنان و رهزنان و همچنین شامل مأمون بودن از عذاب آخرت است. فایده ابن کثیر فرموده است هر کسی که موافق به این آیه عبادت خداوند را انجام دهد خداوند برای او وسایل امنیت و بیخوف و خطر بودن در دنیا را فراهم می سازد و همچنین در آخرت و هر کسی که از آن اعراض نماید این هر دو نوع امنیت از او سلب می گردد. چنان که در جای دیگری از قرآن کریم آمده است ضرب الله مثلا قرية كأنت
آمنت مطمئنة یا اچھیا رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فإذا أقهى الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. سورة نحل آیت 112. یعنی خداوند متعال، یعنی خداوند مثال یک روستایی را بیان فرمود که آن مأمون و محفوظ و از هر خطر مطمئن بوده، رزق آن از هر طرف با او پر می آمد. سپس اهالی آن روستا با نعمتهای الهی کفران نمودند، پس خداوند آنان را در اثر عمل کرد، پس خداوند آنان را در اثر عمل کردشان با گرسنگی و ترس مبتلا فرمود. فایده بزرگ. ابوالحسن قزوینی فرموده است، ابوالحسن قزوینی فرموده است که هر کس از دشمن یا مصیبت خطر داشته باشد، خواندن لإیلاف قریش بر آن، خواندن لإیلاف قریش برای او تأمین دادن او محسوب می شود. امام جزری نقل فرموده است که این عمل از آزمون شده و مجرب است. حضرت قاضی ثناءالله پس از نقل آن در تفسیر مظهری فرموده است که شیخ من حضرت میرزا جانان با من دستور فرموده است که به هنگام خوف و خطر این سوره را بخوانم و فرموده است که خواندن آن برای دفع هر مصیبت و بلا مجرب است. حضرت قاضی صاحب فرموده است که من بارها آن را آزمودم. تمت سورة القریش بحمد الله تعالی. یوصل شپگم سورت دیرسم سپاری سورة القریش. سورة القریش مکیتون، سورة القریش مکی سورت تا او پدی که 4 آیاتونه او یوه رکو ده. دی سورة القریش پښتو ترجمه او تفسیر د کشاف القرآن. بسم الله الرحمن الرحیم. د خدای په نامه شروع کوم چې ډېر بخښونکی بیا بیا مهربان. د 106 سورة القریش تلاوت.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. دی سورة القریش پښتو ترجمه. لإيلاف قريش قریش عادت سوی قریش عادت سوی دی إيلافهم رحلة الشتاء والصيف یعنی دی ژمي او دی اوړي د سفر سره عادت سوی یعنی د ژمي او د اوړي د سفر سره عادت سوی. د سورة القریش د دوهم آیت تفسیر د کشاف القرآن. په مکه معظمه کې غلا نه پیدا کیږي. په مکه معظمه کې غلا نه پیدا کیږي. په مکه معظمه کې غلا نه پیدا کیږي. د قریشو دا قاعده وه چې هغوی به د تجارت په مکه معظمه کې غلا نه پیدا کیږي. د قریشو دا قاعده وه چې هغوی به د تجارت په غرض په کال کې 2 سفره کول. په ژمي کې به یمن ته تلل او په اوړي کې به شام ته تلل. په لاره کې او په یمن او شام کې به خلکو د دوی ډېر لحاظ او احترام کاوه، ځکه چې د کعبې شریفې خادمان. نو په دې صورت کې هغوی ته ویل سوي دي چې هر کله تاسو د کعبې شریفې په نوم خپل حقوق ضابطې او د دې کور په برکت په وطنو باندې په امن او اطمینان سره ګرځئ او مالونه ګټئ، نو په کار دا دي چې تاسو د کعبې د خدای په عبادت کې 2 زور ولګوئ او نور خلقنا مخکې لاړ شئ. فليعبدوا رب هذا البيت. نو هغوی له پکار دي چې د دې کور کعبې د رب عبادت دې کوي. نو هغوی له پکار دي چې د دې کور کعبې د رب عبادت دې کوي. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. چې د
دلوگی فعال کی روزی ورکڑے دا او دی ہری ویر نئی فا امان کری چھ دلوگی فعال کی روزی ورکڑے دا او دی ہری ویر نئی فا امان کری 106 نمبر سورة القریش مکیت سورة القریش مکی سورت ہے اس کا 4 آیت 1 رکوع ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان اور اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے لإیلاف قریش قریش کو رغبت والا قریش کو رغبت دلانے کے سبب سے قریش کو رغبت دلانے کے سبب سے الافیہم رحلت الشتاء والصیف انہیں سردیوں اور گرمیوں کے تجارتی سفر سے مانوس کر دیا فَلْيَعْبُدْ رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ پس انہیں چاہیے کہ اس کے گھر خانہ کعبے کے رب کے عبادت کریں تاکہ اس کے شکر گزاری ہو پس انہیں چاہیے کہ اس گھر خانہ کعبے کے رب کی عبادت کریں تاکہ اس کی شکر گزاری ہو الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف جس نے انہیں بھوک یعنی فقر و فاقے کی حالت میں کھانا دیا یعنی رزق فراہم کیا اور دشمنوں کے خوف سے امن بخشا یعنی محفوظ و معمون زندگی سے نوازا جس نے انہیں بھوک یعنی فقر و فاقے کی حالت میں کھانا دیا یعنی رزق فراہم کیا اور دشمنوں کے خوف سے امن بخشا یعنی محفوظ و معمون زندگی سے نوازا